نزدیک است از روی قاعده ها با هم تنیس کلان و هم با والیبال هم کمی نزدیکی دارد و علاقه بودید حساب 13-2 می شود. یک ضربه بسیار هم قوی بود اما امیرعلی خوب دفاع میکند و متناسبا نسبت به همین احمد جان مسافرов بازی زور نشون میدهد، خوب نشون میدهد، پرقوت نشون میدهد. خب چند لحظه ما رد و بدلی زیاد رو ندیده بودیم، حالا دیدیم و اون با پیروزی احمد جان مسافرов اینجا پایان شد. نه 15-2. خب حالا همون از وجهش خونده می شود که اینجا کمی هم باشد ناجوری در بازیش احساس می گردد. خب باز ببینید اشتباه هست، اشتباهی بازیگر تاجیکستانی احمد جان مسافرov. خب در این بازی ها، در ردیف این بازی ها باز بودند دیگر تنیس بازانی که در اینجا هستند. عبدالرحیمov اینجا بود، از حسین مختارov از ازبکستان مغلوب شد 21-17 21-6. یک ضربه خیلی خوب شما دیدیم اینجا چگونه ضربه سخت خوب زد اما با اشتباه مسافرov و حالا 20-2 و این بازی در عرفه انجامیابی است. بازی به پایان میرسد با حساب 2-0. ورزشگری ایرانی امیرعلی شادمهری محمدپور غلبه میکند و به فینال بازی راحت پیدا میکند. اما تنیس بازی ما باشد در این حالی که ما و شما دوستان گرامی دیدیم او برای جای سوم را گرفتن امکانیت دارد. خب از چهرهش معلوم است به حریفی خود نظر میکند، به حریفی که بسیار پرقوت بود و شاید چمپیون هم شود. هیچ چیزی گفته نمی شود از میان این بازیگران. باز یک جفت دیگر هم هست که آنجا ما در این برابر خوب خواهیم دید. حالا چون گزارش ما اینجا 2-0 8-21 2-21 بسیار نتیجه بزرگ است برای شادمهر محمدپور و این لحظه‌های تکرار رو می‌بینیم که جالبتر بازی کرد بدمینتون بازی ایرانی. حالا ببینید هم ضربه های ورزشگری ما رو خوب میگیرد اما در دفاع احمد جان مسافرov کمی هم باشد خستگیش احساس شد. شاید در بازی گذشته خوب حالتی بود که با پیروزی دشوارتر آماده شده بود اما امروز بله امیرعلی محمدپور بهتر بود و او به بازی نیمه‌نهایی می رود و طبعا به شما گفتم دوستان گرامی در واخوری های دستوی بین 15 ساله ها بدمینتون بازانی ما توانستند زینه سوم را اشغال کنند. از 3 بازی در 1 تاش غلبه کردند. پیش از همه ازبکستان 5-0 شکست خوردند. سپس با قزاقستان در 1 بازی برابر با حساب 3-2 مغلوب شدند اما قرقیزستان را با حساب 5-0 غلبه کردند و در مجموع جای سوم را گرفتند. ازبکستان اول شد، قزاقستان دوم و قرقیزستان باشد در زینه چهارم جایگیر شد. و این دسته ها جمهوری اسلامی ایران هنرنمایی نکرد در این سن سال 15 ساله ها. بین 17 ساله ها هم ما توانستیم باز یک
نشانداد دیگر رو هم صاحب شویم. این هم باز همون نتیجه مثل اون بود که در بین نورسانی 15 ساله دیده می شود. تنها ما اگر با قزاقستان خوب بازی کرده باشیم در میون این بازیگران، این نوبت 5-0 شکست خوردیم. از ازبکستان هم 5-0. تنها قرقیزستان رو باز 5-0 مغلوب نبودیم و جای سوم رو به دست آوردیم. یعنی این دو جای سوم است. و حالا اکنون به میدان صفیه زکیرова از ازبکستان با ایسن زارعی از جمهوری اسلامی ایران میبرایند. ما نیز شاهد وقوعی این بانوان خواهیم شد. اصلا اگر همینطور با وقوعی های این مسابقه نظر کنیم، حالا صفیه زکیرova از ازبکستان با ایسن زارعی هستند. حالا اینجا یک خورکشی برای گرفتن میدان یا خود ارسال. داور هم با اونها حالا صحبت میکند کدام صفیه زکیرova برای ارسال مینماید، اما ایسن زارعی باشد اینجا خواهد استقبال کرد. یعنی او میدان رو انتخاب کرد. حالا لحظه تمرینی بدن اینجا شروع میگردد. اصلا امروز دوستان گرامی در این میدان حالا باز مصطفی ملیکجان از قزاقستان با امیرعلی احمدالله از ایران بازی میکنند. در اینجا طوری که میبینید آن نفرانی که اینجا حالا حضور دارند در 4 میدان، بسیار یک میدان بر هوایی که یک باره 4 میدان است و بازی ها برابر صورت میگیرند. از این رو شماره زیادی بدمینتون بازان هم در اینجا باشند. برای آنها فرصت فراهم می شود. اگر شما دیده باشید از روی نقشه هایی که ما داشتیم اینجا اصلا هر روز هم گزارش های مستقیمی صبحانه و هم بعد ظهر، یعنی بعد چاشت، اما مسابقه ها 2 روز پای در پای تا نصف روزی می روند و بعد اون علاقه تنفس اعلام می شود. حالا باز امکانیت اکنون شروع می شود و ما و شما برای دیدن این بازی می رویم. خب ضربه هایشان قوی هست و این وخوری هم بین بانوان وخوری نیم نهایی است در این مسابقه. وخوری نیم نهایی است. نمایندگان زیاد از فدراسیون بدمینتون بین المللی اینجا حضور دارند. خب احتیاطکارانه خواهد بود و شروع بازی حالا منظوری ما و شما خواهد شد. خب اینا هم گروهی از مخلصان هستند که اینجا نشستند و با توجه به صفیه زکیرova از ازبکستان روانه میگردد. ارسال نخستین است و طوری میبینید زود اولین امتیاز اینجا برای بدمینتون بازی ازبکستان و او خوب بازی میکند. زارعی هم کوشش زیاد به خرج میدهد در دفاع. خب یک لحظه بله رویت چگونه آماده میشد برای گرفتن، در حالی که حساب 1-1 و علاقه 2-1 به نفع ایسن زارعی است. این مسابقه هم بین 15 ساله ها است. دوستان گرامی طوری من گفتم اینجا در برابر این وخوری ها رقابت های نیم نهایی
байни бадминтонбозони то 17 сола ҳам шурӯъ мешавад. инро ҳам мо шумо хоҳем дид. дар як ҳоло бубинед Сафия Закирова ба сафи пеш баромад. вале бармало хеле хуб бозӣ мекунад Сафия Закирова. خیلی درو دراز بازی میکنند اینجا. خیلی ماهرانه است از جانب ایسان زارعی. تغییر حساب میکند 4-3 و اینجا مربیان ازبکستانی خیلی خوب دستور میدهند با شاگردشون. خب مهارت فردی هر دو خیلی بلند است. 5-3 صفیه باز با پیش می رود. صفیه زکیرова در یا خود زکیرова در دوری گذشته بازی ها خیلی خوب بازی کرد و کیرا کازاک رو از قزاقستان با حساب 21-19 و 11-21 یک مراتبه باخت. ست دوم رو با حساب 11-21 اما در دو ست دیگر 21-19 پیروزی به دست آورد. حالا باشد باز پیش قدم است اما حساب رو برابر میکند اینجا زارعی و ارسال میکند. خوب دفاع رو ببینید. دفاع ایسان زارعی خیلی خوب است. با صفی پیش میبرد. این مراتب دوم در این دوری بازی ها در ست دوم در ست اول است و خیلی خوب بود اما با اشتباه 6-6. اما تنیسباز ازبکستانی صفیه زکیرова ارسالهایش رو بسیار بلند میزند. حالا ایسان باز بر میگردد با سطر این بازی 7-6. و باز یک خطای دیگر و اکنون باری اول در این بازی زارعی با دو امتیازی برتر 8-6 در صفی پیش است. خب صفیه زکیرova را شاید دوستان گرامی این چون حالا هنوز 15 ساله است شاید در بازی های من بعدی که خواهند شد و در نظر دارم این نمود المپی است و محض باری اول در تاریخ تاجیکستان از روز هفتم شروع از در همین ورزشگاه بهترین بادمینتون بازان آسیا گرد می آیند که آن هم جهان برمی آیند چون که اینجا اگر شما خوب دانید بازی های المپی سال 2024 که در پاریس میگذارند نزدیک هستند و آنهایی که در اینجا اشتراک میکنند حتما صاحب خولهای المپی میگردند. 10-7 آهسته آهسته زیاد میکند برتریش رو. الکی 11 ایسان زارعی هم در دور اول از قرقیزستان مدینه محمد جانова رو با حساب 21-14-21 6 شکست داد. بعدا سابینا غنیوی تاجیکستانی هم از دست این بادمینتون بازی ایرانی مغلوب شد 21-7 21-3. اما اینجا طوری میبینیم حالا بادمینتون باز صفیه زکیرova از ازبکستان بهتر بازی میکند از آن رقیبانی که اینجا
حالا بدمینتون بازی ایرانی دارد. لحظه تکرار رو ما هم در نیمه بستی اول یا ستی اول این وقت دیدیم 11-7 است و حالا باز زارعی ارسالهای خود رو برام میموند و یک ضربه مستحکم و خوبه که اینجا ما حالا دیدیم با 12 امتیاز رو هدیه میکند. خب من فکر میکنم که اینجا اصلا ایسان زارعی گمان داشت که این تو به بیرون میدان میرد و بعدا ضربه هم زد. 13-6. حالا این کفکوبی ها برای زارعی از 14-6. بله مقابلیتی صفیه زکیرووا آهسته آهسته سست‌تر می شود. الکی 16-6 است. وخوری ادامه دارد دوستان گرامی. وخوری نیم نیمه‌ای بین دخترانی تا 15 ساله در قصر تنیس است. در قصر تنیس پایتخت یا مجموعه ورزش آبی در تاجیکستان که با شرافت محض ساخته شدن این تالار، این ورزشگاه، این قصر بالا پوشیده مسابقه‌های زیاده میگذارند. پای در پای ببینید نو فوتزالی کافه بود و 20مین امتیازش رو هم اینجا حالا ایسان زارعی ایرانی به دست می‌آورد. ما حتی امکانیت داریم که در همین گونه ورزشگاه دوستان گرامی حالا هفتمین امتیاز رو گرفت. خیلی زیاد نگرفته بود اینجا صفیه زکیرووا. و یک امتیاز دیگری خیلی خوب. براستی آیسته آیسته در اینجا حالا آن زمانی که مثلا ما بودیم این گونه مسابقه رو قبول کردن و 21-8 ستی اول پایان میرسد با پیروزی ایسان زارعی. پیروزی نهایت نمایان و بزرگ. این گونه تالارها نبودند و این گونه تالارها هستند و کنون وقتی آن هم رسیده است که ورزشگران ما توانند که در رشته‌های گوناگونه که در این تالارها تمرین‌ها و مشق‌ها پای هم تشکیل می‌شوند اشتراک کنند. خب اکنون ادامه مسابقه است. اکنون ست دوم شروع می شود در حالی که حساب 1-0 به نفع صفیه زکیرو به نفع معذرت میخوام ایسان زارعی از جمهوری اسلامی ایران که صفیه زکیرو رو از ازبکستان مغلوب کرد و در این سین سال در وخوری‌های انفرادی شماره اشتراکدارانش خیلی زیاد هستند. یازده نفر بودند که حالا محض وخوری‌های نیم نیمه‌ای امروز جریان دارند و امروز
вохӯриҳои нимниҳоӣ тавре ман ба шумо гуфтам дар 4 майдон идома доранд ва ҳоло хуб бозӣ мекунад Сафия Закирова. ҳисобро баробар кард 1-1. хуб баланд бозӣ мекунад Айсан Зореӣ. шояд шакли дифои дигарро пешаи худ мекунад ки хато аст. хуб шурӯи сети аввал ҳам ҳамин гуна буд. Сафия Закирова зуд ба сафи пеш баромад ва баъдан оҳиста оҳиста бартариро аз даст дод. хуб аст, инҷо хеле хуб бозӣ мекунад Сафия ва баъдан ирсолҳояш ҳам бисёр баланд ҳастанд. баъзан ҳисоб баробар мешавад. баъзан агар дида бошед бадминтонбозон кӯтоҳ ҳам бозӣ мекунанд, аммо гирифтани ин гуна зарбаҳое ки ба ҳаво партофта мешавад дар пай ҳамин гуна хатоҳоро дорад, мисли он ки ҳоло Айсан Зореӣ онро истиқбол мегирад ва дар натиҷа иштибоҳҳои пай дар пай. бубинед аллакай ин чорумин иштибоҳ аст ва 5-3. Сафия Закирова аз Ӯзбекистон ба сафи пеш мебарояд. Айсан Зореӣ ҳоло як имтиёз гирифт. хеле шуд ки нагирифта буд, аммо тавонист инҷо ҳоло ин ҳолатро бартараф кунад ва дар натиҷа боз фарқ ҳамон ду имтиёз боқӣ мемонад. 6-4. дар мусобиқаи байни духтарони то 15 сола дар ин мусобиқае ки ҳоло мо иштирок дорем, аллакай ба шумо гуфтам, Сабина Ғаниева аз Тоҷикистон, инчунин Саёҳат Гуруклиева аз Тоҷикистон ва ҳамчунин Сумайяхон Ҳасанова иштирок карданд. 3 нафар. ва имрӯз мо дар миёни онҳое ки дар вохӯрии нимниҳоӣ ҳастанд намебинем. инҷо баъди ин вохӯрӣ боз як нафар бадминтонбози Тоҷикистон ба майдон хоҳад омад. хуб таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ин вохӯрӣ. 7-4. оҳиста оҳиста Сафия Закирова аз Ӯзбекистон шумораи имтиёзҳояшро бештар менамояд. хуб каме хафо монд, амон шояд хафомондагиаш ва хам кардани танаш ба ӯ имконият надод ки ин тӯб аз тур гузарад. хуб Айсан инҷо ҳоло 6-7 кард натиҷаро. ва боз як зарбаи ниҳоят хуб аз ҷониби Сафия ва ҳанӯз агар дар сети аввал ҳамагӣ 8 имтиёз гирифта бошад, ҳоло бошад 8 имтиёзро аз худ кард, аммо натиҷа чӣ аст? ҳисоб тағйир меёбад. 8-7. ва инҷо дар ин баробаре ки дар ин ростое ки мо ҳоло инҷо мебинем, ҳисоб баробар мешавад. 8-8.
بسیار مقابلیت خوبه، بسیار مقابلیت زیبا اینجا از جانب هر دو. یک از نگاه فنی بلند بودن خود رو نشون دادن و تو به اوت رفت. خب زورئی خیلی به این توپ ها خوب میرسد و بازیش هم در دفاع و هم در هجوم بهتر است، ولی حسابی برابری 9-9 میتواند که با ورزشگری ازبکستانی میکند یاد که در این ست، در این بست پیروز شود. اما تا حال این بازی ادامه دارد و متناسباً 10-9 به نفع صفیه زکیروف است. ضربه خوب بود، چه هم کرد. 10-10. ست دویم نسبت به ست اول بسیار هم جالب است، رقابت ارزنده احساس می شود. سالم است در میدان این رقابت و اکنون بار دیگر ایسان زورئی به صفی پیش می آید. 11-10. یک لحظه توقف در بازی است. خب لحظه های جالب این 11-10 رو میبینیم که حالا اینجا ایسان زورئی اشتباهش هم روی نوارهای ماست و هم پیروزیش، ولی صفیه زکیروف از ازبکستان در این ست خود را خوب نشون میدهد. حالا این صفیه زکیروف است. خب مربی ایرانی زورئی با او دستوری آخرین رو داد، بله خسته مباش، چون که حالا حریف در مقابل تو در ست دوم بسیار هم بهتر بازی میکند. همگی یک امتیاز. حالا فرق بین این بانوان یا خود دختران است. دوازده ده. و این ضربه سخت بود و گرفته نشونده. در نتیجه 11 امتیاز هم به نفع صفیه زکیروف است. و به اوت میفرستد. خب اینجا گروه تشویق کنندگانی دسته منتخب ایران که اینجا هستند، اصلا گفتم در بازی دستوی اشتراک نکردند ایرانی ها، ولی در وخوری های انفرادی همینجا هم هستند. باز یک هجوم زیبا از جانب بانو ایسان زورئی است. و اینجا که حالا میبینیم کمی هم فاصله داد، 15-11 همون باقی مانده است. حالا این لحظه امتیازی کمتر 10-11 بود وقتی که ایواز شوی بود. حالا ببینید همگی یک امتیاز میگیرد صفیه و باز به بیرونی میدان میزند. اکنون برتری ایسان زورئی باز هم بیشتر شد. بله
17-11 است. یک امتیازی پیشینه که بود کمی قفامون خب به هر نوع در حالی که 17-12 شد اکنون ما ارسال ها رو از صفیه زکیروی ازبکستانی میبینیم. بسیار بلند پاراشوتوار به هوا میزند و این ولن یا خود ولن که اینجا در میدان هست چنین بله صفیه زکیرова چشمانش اشکالودند از آنکه 18-12 است و میتواند از ادامه بازی ها در کنار شود. بسیار عجیب بود این لحظه ها. آب چشمانش حلقه زدن در گردی آن چشمان نازنینی که داشت. این بله دوستان گرامی این ورزش است. این ورزش است که باخت دارد، گریه دارد، شادی دارد. و حالا 19 شد یک امتیاز دیگر و الکی شاید طول نباخته بود و باری اول در مسابقه بین المللی اشتراک میکند، اما حالا برای امکانیت فرصت میشود که برای جای سوم مبارزه برد. اگر در اینجا که باخت 20-13 و آخرین ارسالی که حالا ایسان زورئی و بازی به پایان میرسد 21-8 21-13 و صفیه زاکیرova یا خود زکیروی ازبکستانی با چشم آب گرفته با چشم گریان این بازی رو انجام میدهد. خب میخواد که روز کند از چشم دوربین های ما که ما اشکی رو نبینیم، اما این طور شدنش دشوار است و حالا اکنون ایسان زورئی از جمهوری اسلامی ایران در فینال این مسابقه اشتراک میکند. هشت 21 13 21 بازی خیلی خوب بود و حالا لحظه های این لحظه های تکراری آرام شده این بازی رو میبینید که از بازی های پیشینه که حالا دیدیم این خیلی بهتر بود و دیدن باب تماشا باب. یعنی در این لحظه وقتی که بر طلور نظر میکنم اینجا در دیگر میدان ها هم بازی ها تقریبا جنبست شدند و ما شما باز توجه میکنیم با بازی که حالا اینجا در این میدان شروع خواهد شد. اینا تماشابینان هستند، آنهایی که خوب این لحظه ها احمد جان مسافروف که حالا بله در کرسی بالا از همه بالا نشسته است و محزون است. از چهرهش معلوم است که محزون است و باید انتظار بشیم نمایندگان دیگر رو. خب دوستان گرامی گزارشم رو از قصر تنیس پایتخت از چمپیونات
منطقوی آسیای مرکزی بین نورسان و جوانان ادامه میدیم. اینجا 15 ساله و 17 ساله های آسیای مرکزی جمع آمدند و در بین خود در مسابقه که با نام بادمینتون که نمود المپیا است و یاد می شود با هم رقابت دارند. الحال دو نفر تنیس بازی که حالا با میدان خواهند آمد و ما از جریان این وخوری با شما حرف خواهیم زد آماده می شوند. اما در میدان باشد طور دیده ایستادید در دو میدان دیگر رقابت ها ادامه دارند. حالا اعلام می شود دو طرف میدان خالی است و حالا اکنون تنیس بازان وارد میدان می شوند. این پیش از همه حالا دو نفر اینجا از توجیکستان نام نوشتند، دمیر خوجابای و ارنور تپیشев از قزاقستان، اینچنین قاسمی عادل از توجیکستان و سلیم سلیموف هم از توجیکستان هستند. حالا بله این بازی حالا صورت میگیرد. من درباره گفتم که احمد جان مسافروف از شهر دوشنبه است. حالا دوبار باز یک خوراکشی آغاز این بازی ها را برای خواهد موند. این هم وخوری نیمنیهایی است دوستان گرامی. نمایندگی را ورزشگران از ولایت سوغد دارند اینجا، قاسمی عادل و سلیم سلیموف. حالا لحظه گرم کردن بدن فرا میرسد و بعدا ما اینجا باز دیگر وخوری هایی که هستند و صورت میگیرند خواهیم دید. در این مدار بین 15 ساله ها باز عادل جان عبدالرحیموف با علیم جان عبدالرحیموف در این مسابقه که اشتراک کردند از امیرعلی احمدپور از جمهوری اسلامی ایران هر دو مغلوب شدند 21-13 21-10. حالا اینجا ببینید بله اینجا حالا قاسمی عادل و سلیم سلیموف در میدان هستند، بدن گرم میکنند. خوب قزاقستانی ها اینجا الحال دستاوردهایشان برای ما دسترس نیست، چون که در وخوری هایی که بله نه اینجا در وخوری هایی که همون رو ببینید که اینجا در وخوری های دستوی قزاقستان تنها در دو بخش هم بین 17 ساله ها و هم بین 15 ساله ها به گرفتن مدال های نقره سزاوار گردید. یعنی امروز حریفان ما که اینجا با هم بازی میکنند در این مدار در وخوری پیشینه هم پیروزی به دست آوردن بر دسته منتخب توجیکستان. اگر 17 ساله ها که حالا در میدان هستند اینها در بازی های دستوی با حساب 5-0 ما رو مغلوب کردند و جای دویم رو گرفتند. از 3 وخوری در 2 تاش پیروزی به دست آوردند. یک باخت داشتن، باختشون از جمهوری ازبکستان بود که 4-1 نتیجه بازی رو داد و اکنون به توجه میکنیم با این بازیگران که چگونه در وخوری جفت با هم بازی میکنند. خب شروع از ارسال از ما بود ولی این ارسال رو از دست دادیم و اکنون ببینید اینجا چگونه اشتباه میکند ورزشگری قزاقستانی.
بسیار عالی بازی میکنند بازیگران ما و صاحبی امتیاز شدن. حالا چی حالتی بود اینجا که 2-1 چون در حالی که اینجا بله 2-2 است درست اینجا 2-2 درست تر است نتیجه این بازی و با اوت میفرستیم. حالا سلیموف این کارو با انجام رسونید. از کنار راست سلیموف بازی میکند و از کنار چپ عادل قاسمی. گفتم نمایندگان ولایت سوخت هستند. اصلا دسته منتخب تاجیکستان رو علیشیر عبدالرحیموف با این بازی ها آماده کرده است. در یک آنی واحد بسیار هم خوب پرتاف بود 4-4. یعنی فرصت ها حالا برابری در میدان است. ارسال خیلی ماهرانه بسیار زیبا. این در حالی که عادل قاسمی این ارسال را کرد با صفی پیش بر آمدیم. 2 امتیاز پیشتر هستیم و این را باید نگاه داشت. بسیار بازی خوب بود اینجا. در این رد و بدل بسیار هم زیاد با هم توپ ها رو برگردانیدند و در نتیجه حساب تغییر می‌یابد و اینجا ورزشگران قزاقستان توانستند در آخرین مورد یک ضربه خوبی هم زنند. اما صفت بازی خیلی خوب است. برابر می شود حساب. دمیر خوجابای اینجا توپ در میدان است و ببینید در یک لحظه ما لکه خفا میمونیم. 8-6. خوب بود این نوبت دیفو. بچه این فرصت ها رو برای ضربه زدن مهیا میکنند ورزشگران ما و در نتیجه حساب 9-7 است. نگذشت از آنکه سلیموف اینجا خوب دفاع کرد. 10-7 است. 8 امتیاز رو باز به دست آوردیم. بسیار ضربه عالی. آفرین. همین گونه باید بازی کرد. همین گونه باید با شدت بازی کرد با سرعتی بلند. در نتیجه می شود بازی کردن که ما در این وقوعی حساب را برابر کنیم. اما این گونه ضربه ها گرفته نشوندند و یک لحظه توقف. 11-9 در ست اولی رقابت بین ورزشگران تاجیکستان عادل قاسمی و سلیموف با دمیر کوژابای و ارنور تاپیشف از قزاقستان. طوری گفتم حالا که این لحظه حالا مربیون بازیگران ما این لحظه با آنها یک صحبت خوبی انجام داد. اما بازی هم عادل و هم سلیم این لحظه ها خوب است. به هر نوع همه بازی در پیش. ولی برای دمیر کوزابای و ارنور تاپیشف
آنها امکانیت میدهند که ضربه زده شود. خب برمیگردیم به بازی. دوزده نو زود بعد توقف یک امتیاز میگیرند بازیکنان قزاقستان و ما هم جواب میگردونیم. 10-12 ارسال از ما است. فریب دادن رو شما دیدید چگونه در اینجا یک نوع روی هیله رو استفاده بردن هم با کار اومد و لکه ایسا برابر می شود. 12-12 بازی نیویت جالب. با بیرون می رود برابر 13-13 و اکنون بازی باز هم جالبیتش بیشتر می شود. دفاعی خیلی خوب است اینجا، بسیار خوب اینجا. سلیم نه قاسم عادل قاسمی بود، بسیار هم خوب اینجا توپ رو برگردونید. ولی ببینید اوکی موقف میمونیم در حالی که 15-14 هست. همین گونه ضربه ها در اجرای بازیگران ما کم هستند. ضربه کشیده کشوده با راکت که از بالا زدن و اینجا باز یک ضربه خوب از جانب ارنور تپیشف. آهسته آهسته سیت اول به نقطه پایانی خود نزدیک می شود. 18-14 و حالا باز یک اشتباه از جانب قزاق ها. عادل سروسیمه شد، کمی هم سروسیمه شد. 15-19 حالا سلیموف ارسال کرده و ببینید که ولی بسیار خوب این ارسال رو ببینید از جانب سلیموف و برای خود مساعد کرده، اما در نتیجه امکان فراهم آورد که توپ رو بلند بردارد. و اینجا هم طور دیدید مبارزه همه در ست اول ادامه دارد. 18-20 این نوبت حالا عادل قاسمی 19-20 یک امتیاز برای قزاق ها برای انجام ست، ولی ما باید حساب را برابر کنیم. و آنها غلبه میکنند 21-19. بازی بسیار جالب است دوستان گرامی. حساب برابری تا به این دم در دیگر بازی های که امروز ما با شما دیدیم احساس نمیشد. حالا ببینیم مربی عادل قاسمی و سلیموف از ولایت سوخت هستند. نمایندگان ولایت سوخت اینجا خیلی
خب با هم معلوم است که در بخوری های جفتی با هم خوب بازی میکنن. این بازیگران در دیگر حالت هم در میدان حالا آنها رو خواهیم دید. اما چگونه است خوب اینجا لحظه تماشابینان، ولی قزاقستانی ها هم اینجا حالا دستور میدهند به شاگردانشان که حریفی ناباب است، احتیاط شوید. الله میکند داریم که لحظه های هم باشد یک لحظه توقف کنیم و شروع کنیم با ست دویمی این رقابت نیم نیمه‌نهایی بین بدمینتون بازان 17 ساله. حالا سلیم سلیموف از کنار راستی ما هست، حالا با عادل قاسمی و شروع بازی از جانب ورزشگران قزاقستان خواهد بود. و ببینید چگونه خوب جواب گردانیده اینجا. این عادل قاسمی بود، عاقل قاسمی و حساب رو بر می شود. عاقل قاسمی خب ما عادل گفتیم چون که خب نزدیک به عادل بود در پروتکل ها هم و حالا حسابی یک بر یک در تابلو است و حالا ما به صف پیش میبرویم. عادل حالا باز یک بار دیگر و این نوبت با اوت میفرستد. 2-2. خب ضربه نهایت خوب بود از جانب قزاق‌ها، اما ما عاقل قاسمی این ضربه رو برگردونید و ضربه جوابی الکی حساب رو با نفع قزاق‌ها میکند. 4-3. توپ در میدان بود. چی بگد حکمی داور؟ نه، بیرون از میدان از 5-3. با اوت میفرستند قزاق‌ها. 5-4. مثل که در بازی والیبال باشد او با همین موقعیت در میدان خود رو نشان داد. این همین نفری که از دسته قزاقستان است، این دمیر خواجه‌بای یا کوزابای. 5-5. عاقل قاسمی با اوت میفرستد. بسیار خطای عادی است اینجا. خب داور هم اینجا اینجا یک صحبت با دسته قزاق‌ها میگذراند و ما برابر میکنیم حساب رو. اما چی 7-5. خب در اینجا 7-6.
توپ در میدان است. برابر می شود حساب. 7-7. سالیوف بسیار خوب ارسال می نماید، اما ضربه که حالا اینجا عاقل قاسمی می زند بسیار خوب بود از جانب عاقلانه رفتار کرد و حساب را باز برابر کرد. 8-8. بله، این هجوم خوبی سلیموف بود. ما به صفحه پیش میبرویم 9-8. اما اینجا عاقل این نوبت توپ رو با اوت بفرستاد. چگونه مشکل بود برای بادمینتون بازانی ما، اما از این فرصت بسیار خطرناک اونها بیرون شدند و امتیاز ستونیدند. امتیاز بسیار هم خوب، ولی در یک مرام باز امتیاز از دست می رود و طبری حالا با هم دیدیم اینجا حساب برابر 10-10 و باز قزاق‌ها یک امتیاز دیگر گرفتند و تایم اوت یا خود لحظه فراغت اعلام می شود. معلوم است که بله مربی ما از این بازی اونها ناراضی هم هست، لازم این بازی رو تماشا میکنیم. خب دوستان گرامیان، اکنون بیاید برمیگردیم با ادامه این وخوری. 11-10 است. دمیر خوجابای با ارنور تپیشف در صفحه پیش هستند و باز یک امتیاز دیگر به دست بیارند. همین رو باید گفت که دمیر و ارنور با حساب 21-7 و 21-9 در بازی اولشون نمایندگان قرقیزستان دانیل ریسبایف و عبدالملک صادقوف را شکست داده بودند. این وخوری دویوم است در همین پویه. اصلا شماره میبینم که شماره بازیگرانی که اینجا هنرنمایی دارن کم است. همگی 5 جفت. از این 5 جفت هر کدام با باخت روبرو می شود، پس برای جای سیوم مبارزه خواهد بود. حالا باز اشتباه از جانب عاقل، آهسته آهسته قفا میمونیم. 11-14. بسیار خطای ساده است، گرفتن ممکن بود. امتیاز 15 رو بسیار آسان از دست میدهند. ورزشگران تاجیکستان و همین گونه میکند است کو برای چی ضربه نزد. بسیار وقتی نیویت خوب رو با اینجا با امتیاز جمع بست کردیم. خوب، بسیار تیزتون بود، بسیار خوب بود، اما نه به نفع ما. نیویت صورت بسیار تیزی بازی رو هم دیدیم.
هنوز منفیت بردار از این لحظه ها ورزشگران خزاق هستند. دمیر کوزوبای با ارنور تاپیشف. با یک مهارت خیلی خوب اینجا تاپیشف ضربه میزند ارنور که این لحظه ها دمیر کوزوبای با هم ارسال کرد و امکانیت برای ورزشگران ما بود ولی با اینجا اشتباه. چهارده 19 این گونه لحظه های از دست رفته برای ما بر نخواهند گشت و ببینید 20مین امتیاز چگونه میگیرد. محض این همون ارنور تاپیشف است که با یک ضربه قوی اینجا با گرفتن 20مین امتیاز سزاوار میگردند دستش رو. و باز یک همین گونه ضربه از جانب ارنور تاپیشف 21-14. بازی با پیروزی قزاقستانی ها با حساب 2-0 خاتمه یافت. اکنون عاقل قاسمی و سلیموف برای مقام سیوم مبارزه خواهند بود. امروز باز یک بازی دیگری نیم نهایی هست که اینجا در دیگر میدان ها جریان دارد. ما و شما باشیم یک لحظه توقف میکنیم تا اون لحظه که تنیس بازان به میدان بازی می آیند. خب ببینید 21-19 21-14 هست. حالا ورزشگران این میدان رو ترک میگویند و آماده میشوند قزاق‌ها برای واخوری نهایی و بدمینتون بازانی ما باشند برای جای 3.
خب دوستان گرامی ادامه گزارش ما رو از قصر تنیس پایتخت ببینید. اینجا طرز گفتم مسابقه بدمینتون ادامه دارد و حالا اینجا آنهای به میدان میآیند، بازیگرانی به میدان میآیند، ورزشگرانی به میدان میآیند که بین هم در میان دختران 15 ساله خوب آزمایی میکنند. این کیرا کازاک از قزاقستان و الیسا کولیشوا او هم از قزاقستان است و در مقابل سابینا غنییوا از تاجیکستان و سیاحت گوروکلییوا از تاجیکستان بازی میکنند. این هم جفتی بانوان هست، دختران هست که ما و شما با هم خواهیم دید. تا این لحظه که حالا ما و شما با هم وخوری رو تماشا میکنیم، بعضا حالت های بحثناک هم شاید از جانب متخصصان و یا خود تماشابیان هم پیدا شود. وقتی که اینجا ولن در بازی هست، ما این رو اصلا هم در قاموس های ایرانی، لغت های ایرانی و هم تاجیکی این به حیث توپ معنی داد می شود، اما بعضی ها میگن که ما باید ولن بگوییم یا خود چخیلی که روس ها ولن چی میگن مثل همان است. اصلا ولن در این لحظه ها در زبان خودی همین بدمینتونه که هست و ما اون رو میبینیم همین گونه هست، ولی توپ برای ما آسانتر و گواراتر است و بعدا امتیازهایی که ما اینجا میگوییم، خالهایی که ما میگوییم اونجا هم با گمانم بگویش بعضی آدمانی که تماشا میکنند اینجا گل به جای خال رسیده است که بگن اینجا بله امتیاز است. بله امتیاز هم هست، امتیاز هست. ما و شما خوب این رو درک کردیم. یک وخوری نیویت جالبه در این لحظه ها در قصر تنیس ادامه دارد و اینجا وخوری های نیم نیویی است که ما از آن بهره‌ور شدیم. اینجا حالا به ما کیرا کازاک و الیسا کولیشوا از قزاقستان نشان داده می شوند، در حالی که سابینا غنییوا و سیاحت گوروکلییوا از تاجیکستان در مقابل آنها بازی میکنند. ما در این برابر توجه کردیم به بازی‌هایی که بین بانوان هم بود. در این باره هم با شما خواهیم گفت. این وخوریه که حالا سابینا با سیاحت میگذرانند، این وخوری اولشون است. هر دوی این گروه دسته یا خود دوگانه که در میدان هستند و در وخوری جفتی دختران بازی میکنند، وخوری نخستینشون است و این هم معنی داد می شود بین ورزشگرانی که تا 15 ساله هستند، دخترانی تا 15 ساله و اکنون خب تماشابینان هستند، اونایی که در این وخوری اشتراک کردند بدمینتون بازی ما و بازی حالا شروع خواهد شد. چگونه بازی میکنند این ورزشگرانی ما من متوجه نشدم، بازی های پیشینه‌شون رو ندیدم، اما بیاید توجه میکنیم با اونه که چگونه قزاق‌ها این بازی رو شروع میکنن. اصلا بازی که پیشتر بود با عاقل قاسمی و سلیم سلیموف با من خیلی پسند آمد. این داوری وخوری است که حالا معرفی میکند بدمینتون بازان رو. شروع از ارسال ما هست و اولین امتیاز رو کار خواهیم کرد و 1-0 است. نه زود این یک امتیازی که به دست میاریم از دست میدیم و حساب برابر می شود و کیرا کازاک 2-1. کیرا در صفی پیش است و خوب بازی میکند. کولیشوا باشد در حالت در دفاع است، در خط دفاع است. حالا این ضربه‌ای که کولیشوا میگیرد خیلی مایرو نبودن، ولی
ما توانستیم که با بازی برگردیم و حساب رو برابر کنیم، اما نه آنقدر طولانی است و باز یک امتیاز از دست میدیم. و پای در پای لکه امتیاز ها 3 امتیازی پای در پای دادیم، 4-2، در حالی که اینجا ما باز یک امتیاز دیگر رو برمیگردونیم. خب سبک اسلوب بازی به ما معلوم است. دختران ما با پرتاب‌های کوتاه یا خود پاس‌های ارسال‌های کوتاه بازی رو شروع میکنند و اینجا کیرا کازاک باشد منفیت آورانه بازی میکند و 6-3 و باز یک حالت دیگر رو اینجا الیسا کولیشووا باز استفاده برد و حساب رو 7-3 کرد. خب مقابلت چگونه است ما با شما دیده ایستادیم و در میدان است. توپ در میدان است. 7-4 7-5 همین گونه تیزتر باید این ناقصی رو در ارسال ها در امتیاز ها کم کنیم. نشد. 8-5 خوب 9-5 می شود. علاقه 4 امتیازی فرق مانده در پیش هستند کیرا و الیسا. ببینید چگونه اینجا الیسا کولیشووا توپ رو خوب و در مقابل ورزشکاری ما میپرتوید بدمینتون باز. اگر بدمینتون باز گفته شود البته همین گونه هم هست و که 11-5 است. تنفس است. یک تایم اوت است که حالا اینجا ورزشکاران باز با این لحظه ها رو استفاده میبرند و ما و شما حالا خواهیم دید که اینجا غنی رو میبینیم که این همین ضربه ها رو در آخرین مورد نادیده ماند که لحظه های تکرار آرام کرده شده زیبای این وخوری رو میبینیم. خب از اینکه نگاه خلق آمد خلقا تقریبا برتری دارند. خب ببینید باز اشتباه میکنیم. 12-5 مقابلت نه اونقدر خوب هست. از جانبی ورزشکاران ما ببینید این لحظه هم از زیر نظری خوب 13-5. خب مقابلت خوبی در میدان نیست. مقابلتی که پیشتر بدمینتون بازون مردون عاقل نشان داد با سلیم او تماشاباب‌تر بود. اینجا دختران ما نسبتا از نگاه فنی اجرایش حالت‌ها رو نه آنقدر خوب بر راه میمونند. اوت یا در میدان است. یک امتیاز دیگر برای همین 16-8 کازاک با کولیشووا فکر میکنم در این سیت غلبه حتما میکنند.
8 امتیاز فرق است بین حساب ها در این وخوری. هجده نو و 19 نو. لکه فرق 10 امتیاز است. خب اشتباه خیلی کم است از جانب قزاقستانی ها، اما همون 10 امتیاز باقی میاد و ارسال برای انجام این سیت بود و 21-10 بدمینتون بازان تاجیکستان مغلوب میشوند و اکنون جایهای خود رو عوض میکنند. خوب از اینها ما مدال رو انتظار هستیم یا نه؟ البته من نمیدونم، مربیان بهتر میدونن. پیش از همه سرمربی دسته ما عبدالرحیموف. حالا این لحظه هایی رو میبینیم که در ست اولی بین کیرا کازاک، الیسا کولیشوا با سابینا غنییوا و سیاحت گورگلییوا از تاجیکستان بود. خب یگان اینجا حالا شما دیدید اینجا یک لحظه ما با الیسا توجه کردیم. الیسا اینجا با بالا نگاه کرد وقتی که در این قصری که گذاشته شده است و در اینجا نمایندگی های بزرگ یا خود تلویزیون های بزرگ ایستادند. اینجا از اینجا تماشا کردن خیلی مهم است و آنها در مجلات در اکران ها بودند و او خود را آنجا دید. این لحظه هایی هستند که حالا مربی تاجیکستانی با همین سابینا و سیاحت آخرین دستورش رو رسوند و ما باز ادامه میدیم تماشا رو در این بست دوم یا ست دوم این وخوری که اینجا حالا اجرا می شود. خب باز یک بار دیگر طرز دیدیم اینجا کولیشوا فشار رو زیاد کرد و اولین امتیاز رو به دست آورد. حالا سابینا غنییوا در پیشروی ما بود. و مثلا الیسا اولو خطا کرد و توپ از تور نگذشت. 1-1 و ضربه خوب اینجا اجرا می شود از جانب غنییوا. سابینا خیلی خوب اینجا میدان رو دید و حالا خواهش میکند که ولن عوض کرده شود. ما این همین ولنه که گفتیم اینجا دوستان گرامی وقتهای آخر اصلا از پری پرندگان ساخته میشد و صورتی از همه بلند هم دارد. در وقتی بازی سو برابر است و ببینید باز اینجا حالا سابینا غنییوا اشتباه میکند. 3-2. حاضر هم در ست اول هم در آغاز رقابتشون مقابلتشون تقریبا برابر بود که حالا 3-3 می شود و بعدا ما بعد از حساب 7 صورت بازی ما رو پس سر کردیم. اینجا هم حالا توپ از میدان بیرون پرید. اوت. خب فشار خیلی زیاد بود اینجا. سابینا غنییوا خوب دفاعی ارزنده کرد و حساب رو برابر کرد. حالا او اینجا ارسال ها رو به راه ماند. بسیاری پیش میبرویم 5-4.
خیلی کم بود، اما حالا این لحظه های دیدنی این وخوری نزدیک می شود. زیبایش در نظر دارم و 6-4 ارسال ها موفقانه هستند از جانب سابینا غنییوا. نه اینجا بسیار خوب دید اینجا الیسا کولیشوا، در حالی که خالی بود اون گوشه میدان که اونجا ولان فرستاده شد. که ببینید موقف رو میمونیم 7-6. چی هست اینجا؟ ایست در بازی و تو برگردانیده نشود، این امتیاز حسابیده نشد. هفتمین امتیاز با سابینا غنییوا و همچنین سیاحت داده می شود، در حالی که بیاد اینجا گذراندن توپ برای ما دشوارتر می شود. باز برابری است در این وخوری. با اوت میزنیم و فکر میکنم که البته اینها حالا جوان هستند، اینها همون دخترانی 15 ساله هستند که هر لحظه میتوانند برای بالا بردن ملکه موردشون کوشش زیاد کنند و در فرصت‌های نهایت عادی امتیاز رو از دست میدیم. خال رو خب 11-9. باز یک تایم اوت این لحظه تنفس و اکنون کمی هم دشوارتر است برای این بازیگران ورزشگران تاجیکستانی، چون که حریفان کمی هم گفتم که برتریشون رو احساس میکنیم. عموما قزاقستانی ها حالا این لحظه های تکرار رو میبینیم با یک آرامیت خاصه و زیباگی هایی که دیدنش دشوارتر بود، حالا آن رو تماشا کرده میتوانیم. ست دومی بازی است دوستان گرامی. اینجا قزاقستان با تاجیکستان با هم در وخوری جفتی دخترانه با هم قوه می آزمایند. 15 ساله ها هستند و سابینا غنییوا با سیاحت گروگلییوا در مقابل کیرا کازاک و الیسا کولیشوا از قزاقستان. خب یک امتیاز اینجا از هر دو جانب جای خود رو پیدا کرد. دور دراز بازی نبود، قریب بود که همین لحظه که حالا با یک دیگر توپ رو میپرتافتند، اینجا ولن ها رو میپرتافتند، با گفته ما زود دو امتیاز از دست میدیم. 14-10. باز با اوت میفرستد این نوبت. باز یک بار دیگر این غنییوا است. سابینا غنییوا رو دیدیم و 14-11 15-11. خیلی برابر بازی کردیم تو این دم در ست دوم، ولی علاقه 16-11 هست و حالا الیسا کولیشوا بسیار خوب اینجا دفاع
بازی خیلی خوب اینجا سیاحت گروگلیه و کور کرد. ولی همین گونه ضربه ها گرفته نمیشوند. در میدان است 17-12. یک امتیاز به دست آوردیم. 13-17 و 18-13. نیاد من فکر میکنم که حالا دخترانی ما سبینه غنیه و سیاحت گروگلیه میتوانند یک تحولات در این بازی به وجود آورند. خب به هر نوع این احتمالیت دارد. 14-18 ولی رها شدن از این نتیجه کمی دشوارتر است. بله اینجا 19 امتیاز و 2 امتیاز دیگر تو انجام این دیدار است. دیداری جفتی دختران قزاقستان و تاجیکستان 15-19. سیاحت خب اجرایش ارسال ها بسیار هم خوب نبود از جانب هر دو و اکنون تمام. این واقعی با حساب 2-0 به پایان میرسد و کیرا کازاک با الیسا کولیشوا به دور بازی های من بعده می روند. سابینا غنییوا با سیاحت گروگلییوا می توانند در این راستا در برای جای سیوم مبارزه برند. خب به هر نوع بازی ها در مداری که ما و شما این بازی ها رو تماشا میکنیم به آن جای میرسد که باز یک وخوری دیگر را با هم خواهیم دید. اما در میدان های قصد تنیس همانا جد و جهد برای غلبه کردن در این مسابقه که ما آنجا حضور داریم و آن را تماشا میکنیم ادامه دارد. این دوستان گرامی چمپیونات منطقوی آسیای مرکزی است که سال دوم در آن از تاجیکستان، ازبکستان، قرغیزستان، قزاقستان، ایران اشتراک میکنند. هرچند بعضی دسته ها در نه دسته ها بلکه ورزشگران کشورها در مسابقه های دستانی اشتراک نکردند، همه 4 دستانی اشتراک کردند. اما اینجا ما میبینیم که در حقیقت ایرانی ها خیلی خوب بازی میکنند، قزاق ها همچنین. نه یومی بازی رو تماشا میکنیم.
On court 1 meets starting on L15. Mustafa Mehmoudjan and Alisa Kurushova, Kazakhstan. Ahmadjon Sofirov and Sumoyakon Hasanova, Tajikistan. دوستان گرامی ادامه گزارش شما رو از قصر تنیس مجموعه ورزش اوبی تماشا میکنید و اینجا چمپیونات منطقه‌ای آسیای مرکزی اوید به بادمینتون است و باری دوم است که در کشور ما گذرانیده می شود. در حقیقت یک بازی نهایت جالب من فکر میکنم که بعد چنین مسابقه ها حتما شماره دلباختگان این نمودی ورزش در تاجیکستان باز هم بیشتر می شود و ما شما حالا با آخرین وخوریه که امروز صورت میگیرد این جفتی آمیخته است که در آنجا سیفالدین مختاروف از ازبکستان با ستاره بانو محمودووا از ازبکستان در برابر سلیم سلیموف از تاجیکستان و جاسمینا زویدووا از تاجیکستان قوا آزمایی میکنند. حالا این ورزشگران به میدان آمدند و اینجا باز دیگر بانوان رو میبینیم که در این میدان امروز بودند. اگر امروز نبودند پس روزهای دیگر هم بودند و در میدان هنرنمایی کردند. ما اینجا اشک‌های ریزان رو هم دیدیم، شادی نشان رو دیدیم و همچنین غمگینی یعنی چهره‌های غمباری آنهایی که بازی رو باخته بودند دیدیم. گفتم به مورد است که خیلی خوب است که چهره‌های نو با عرصه ورزش میآیند. اینجا نورسان و جوانانی 15 و 17 ساله شروع میکنند و به نزدیکی این تالار محتشمه که افتخار میکنیم که بسیار مسابقه بین المللی اینجا میگذرند. باز مسابقه بین المللی را با آغوش خود خواهد گرفت اوید با بادمینتون که آن برای گرفتن امتیازها با بازی‌های المپی پاریژ 2024 راهاندازی خواهد شد. در این باره هم شما گزارش‌های مستقیم تلویزیونی ورزش رو دوستان گرامی خواهید دید. حالا باشد اینجا با ما سیفالدین مختاروف رو نشان میدهند و از یک گوشه دیگر سلیم سلیموف امروز علاقه یک بازی برگزار کرده بود با عاقل قاسموف. بسیار خوب بازی کردن، هرچند با باخت مبتلا شدن در مقابل دمیر کوزوبایف و آرنور ترپیشف از قزاقستان، ولی بازیش خیلی خوب بود. من درباره همین سلیموف بازیگری که حالا منظوری ما و شما است و همگی بین 17 سالگی و هنرنمایی میکند درباره همین میگویم. اینجا باز در حالی که ما این وخوری رو تماشا میکنیم این وخوری آخرین در این روز خواهد بود. لحظه ها فرا میرسند، لحظه های خیلی خوب، لحظه های خیلی زیبایی که اینجا هم چنین طوری به شما گفتم بسیار بادمینتون بازان از گوشه کناری تاجیکستان هم اشتراک میکنند. دسته ها از سوخت از نوع رودکی از دوشنبه هستند و رفتیم به تماشای این بازی جفتی آمیخته که با قطار بازی های نیم نهایی داخل می شود و داوری وخوری حال معرفی میکند. سلیموف و جاسمینا زویدووا رو برای مخلصان اینجا امروز شماره مخلصان خیلی زیاد است. آنها از طرف شرقین تالار نشستند و بیایید ببینیم. حالا باز سلیم فعال است ولی به هر نوع ما فعال هستیم یا نه. یک امتیاز رو سیفالدین مختاروف با ستاره بانو محمودووا میگیرند. حالا که امتیاز دوم هم به دست ازبکستان میگذارد، نه البته با بادمینتون بازان ازبکستان میگذارد. 3-0. خب کمی خفا میموند. سلیموف هرچند اینجا توپ از میدان رفته بود و حساب 3-1 4-1 خیلی زود با پایان میرسد. خب سلیم هم یک بار
با بلو نظر کرد اونجایی که نمولوه ها تلویزیون‌ها گذاشته شدند این خطا اشتباه رو ببیند، اما این طور نشد. در بازی که با عاقل قاسموف داشتند، سلیم خوب بازی کرد. همین گونه ضربه هایش رو ببینید، ضربه های قاطع دارد و دوی امتیاز را به دست خود آورد، به جفت خود انیقترش. 7-2. بازی کوتاهش رو می‌چوم می‌داد، ارسال هایش رو جاسمین زویده و که حالا اکران های ما با چهره او پر بود و ستاره بانو محمودووا از ازبکستان باشد. ببینید ضربه خوبی میزند. سه هشت. این یک نوع تیاری خانگی بود از جانب سلیم سلیموف با جاسمین زویدووا که خیلی خوب ارسال رو هم به وجود آوردند. یعنی هنگامی پرتوفت کردن از میدان خود ولی نتیجه نداد، ولی به هر نوع چیزی نو بود که ما امروز دیدیم. 4-9 ازبکستانی ها در طرف پیشند. حالا سلیموف با پورگی بازی رو با دست خود میگیرد و اینجا در آخری مورد توپ در میدان است. 10-4. و خوب جاسمین هم یک ضربه خوب به ستاره بانی ازبکستانی میزند، اما سیفالدین مختاروف هم خوب استفاده میبرد این ضربه ای رو که با یک جست مثل اون که در بازی والیبال بازی میکنه همون گونه ضربه نهایت سختی هم زد. 11-5 و لحظه توقف و اینجا حالا ما باز میبینیم که ایرج دولتوف اینجا با اونها کار میکند. لحظه های آرام کرده شده نیمه اولی ست منظوری ما و شماست. خوب هرچند میبینیم اینجا سلیم سلیموف با جاسمین زویدووا در میدان هستند. حالا با ما میگن که اینجا خوب خب یک اشتباه شد اینجا. بوش خوب جفتی آمیخته که حالا منظوری ما هست. در پروتکل نیست.
دوستان گرامی ما گزارش خود را از چمپیونات منطقه‌ای آسیای مرکزی بین نورستان ادامه میدیم و حالا طوری که میبینیم اینجا ادامه بازی ها هست و در میدان جفتی اومخته مصطفی ملیکجان از قزاقستان با الیسا کولیشوا از قزاقستان هنرنمایی دارند. در مقابل احمد جان مسافروف از تاجیکستان و سمیه خان حسنووا از تاجیکستان. ست اولی این وخوری با پایان رسید با حساب 1-0. قزاقستان در سه پیش قرار دارد. ما باشیم با شما. حالا ستی دومی این وخوری رو میبینیم که بسیار هم شدتناک است و حساب در نمولوها 2-2 هست و علاقه قزاقستان سومین امتیازش رو هم کار میکند. ما از الیسا کولیشوا در بازی پیشینه امروز ما علاقه الینا کولیشوا بازیش رو تماشا کردیم. این در حالی بود که آنها در جفت با کیرا کازاک و الیسا کولیشوا جفتی دخترانه بود. اینجا حالا اومخته است برآمد کردند و توانستند که سابینا غنییوا و سیاحت گروگلییوا را مغلوب نمایند با حساب 2-0. حالا باشد حساب 4-3 و احمد جان مسافروف خیلی بازی تقریبا حالا برابر است در ست دوم، اما احمد جان مسافروف تمام کوشش رو میکند که اینجا در حقیقت با کامیابی موفق شود. در توپ در میدان بود یا نه؟ میگویند نه، 6-4 است و این نوبت تو با اوت می رود. این هفتمین امتیازی هست که مصطفی ملیکجان از قزاقستان و الیسا کولیشوا به دست میارند از قزاقستان. جفتی اومخته 8-4. یعنی اینجا هم هرچند مبارزه در میدان جوش میزند، اما برتری بر جانب ورزشگران قزاقستان است و طوری حالا میبینیم باز یک بار دیگر مصطفی ملیکجان با یک جست زیبا از نقطه آخرین این میدان ضربه میزند و به منفیت خود انجام میدهد. اینجا باشد لکه حساب 9-4 است و این لحظه لکه 10-4 و اینجا هم 11-4 است و تایم اوت یعنی تنفس در بین این ست دوم است. 21-10 بود ست اولی این وخوری که با غلبه مصطفی ملیکجان از قزاقستان و الیسا کولیشوا از قزاقستان انجام یافت. احمد جان مسافروف و سمیه خان حسنووا باشند از تاجیکستان حالا در حال مغلوب شوی هستند. در این برابر در ورزشگاه در دیگر میدان ها هم در حالی که ما تکراری آرام کرده شده رو میبینیم مسابقه ادامه دارد و توپ باز به اوت فرستاده می شود. خب با اوت فرستادن توپ یا خود ولن خیلی زیاد است از جانب بدمینتون بازان ما و در نتیجه 13-4. از این نتیجه که حالا هست دوستان گرامی از جریان این وخوری هایی که روزی سیومشون پسی سر می شود معلوم می گردد که حتی روز چهارمشون پسی سر می شود معلوم می گردد که از این بحران بیرون شدن بسیار دشوار است. 15-5 10 امتیاز یا نقطه پیش خال پیش و با اوت میفرستد یک بار دیگر سمیه خان حسنووا.
16-5. بسیار هم خوب بود اینجا دوستان گرامی. بسیار هم مبارزه پرشیده در همین بست ششم که حالا بدمینتون بازانی ما به دست آوردن و علاقه 7 هم شد و نزدیک می شود که این ست هم به پایان رسد. اما مبارزه رو ببینید سمیه خان چگونه فشار می آورد با مصطفی ملک جان و علاقه استفاده می برد الیسا کولیش و حالت نیویت خوب رو برای خود 18-9. یک لحظه همه توجه به دووری این وخوری است. بله آماده می شوند ورزشگران تاجیکستان برای برگرداندن این ضربه که اجرا خواهد شد. ارسالی مصطفی و از اون ضربه می زدن مصطفی 19-9. خب 10 توانستیم که اینجا یک امتیاز دیگر به دست آوریم و علاقه 20-19 و آخرین ارسال شاید برای قزاق‌ها باشد که در اینجا با پیروزی نویل شوند. حالا یک لحظه دیگر چی است؟ نه 21-9. این حسابی که یک نو ایست بود با اینو برگرفته شد و این وخوری با حساب 2-0 با پیروزی مصطفی ملک جان و الیسا کولیشوا از قزاقستان در جفت آمیخته بین 17 ساله ها در وخوری نیم نهایی جنبست شد و آنها به فینالی مسابقات راه خط گرفتند. حالا این بازیگران هم دوستان گرامی با از میدان بیرون می روند و ما شما در اینجا گزارش امروزه خود را از چمپیونات منطقوی آسیای مرکزی اوید با بدمینتون که سال دوم است در تاجیکستان گزارانیده می شود و دسته های تاجیکستان، ازبکستان، قرقیزستان، قزاقستان و ایران بازی می کنند. هرچند در ایتی دستوی آنها اشتراک نکردند با پایان می رسونیم. با شما بودم من لویدین بوریف و یک مسابقه جالبی را دیدم و دریافتم که بدمینتون هم میتواند دلباختگان خیلی زیادی در تاجیکستان داشته باشد. خیر تا بازدید.
دوستان گرامی ادامه گزارش شما رو از قصر تنیس مجموعه ورزش اوبی تماشا میکنید و اینجا چپت منطقه آسیای مرکزی اوید به بدمینتون است و بوری دوم است که در کشور ما گذرانیده می شود. در حقیقت یک بازی نهایت جالب من فکر میکنم که بعد چنین مسابقه ها حتما شماره دلباختگان این نمودی ورزش در تاجیکستان باز هم بیشتر می شود و ما شما حالا با آخرین وقوعی که امروز صورت میگیرد این
جفتی اومخته است که در آنجا سیفالدین مختارов از ازبکستان با ستاره بانو محمودова از ازبکستان در برابر سلیم سلیموف از تاجیکستان و جاسمینا زویدova از تاجیکستان قوا آزمایی میکنند. حالا این ورزشگران به میدان خوب است که چهره‌های نو با عرصه ورزش میآیند. اینجا نورسان و جوانانی 15 و 17 ساله شروع میکنند و به نزدیکی این تالار محتشمه که افتخار میکنیم که بسیار مسابقه بین المللی اینجا میگذارند. باز مسابقه بین المللی را با آغوش خود خواهد گرفت اوید و بدمینتون که آن برای گرفتن امتیازها با بازی‌های المپی پاریژ 2024 راه‌اندازی خواهد شد. در این باره هم دوستان گرامی، ادامه گزارش شما رو از قصر تنیس مجموعه ورزش اوبی تماشا میکنید و اینجا چمپیونات منطقه‌ای آسیای مرکزی اوید با بدمینتون است و باری دوم است که در کشور ما گذرانیده می شود. در حقیقت یک بازی نهایت جالب، من فکر میکنم که بعد چنین مسابقه ها حتما شماره دلباختگان این نمودی ورزش در تاجیکستان باز هم بیشتر می شود و ما شما حالا با آخرین وقوعی که امروز صورت میگیرد این جفتی اومخته است که در آنجا سیفالدین مختارov از ازبکستان با ستاره بانو محمودova از ازبکستان در برابر سلیم سلیموف از تاجیکستان و جاسمینا زویدova از تاجیکستان قوا آزمایی میکنند. حالا این ورزشگران به میدان آمدند و اینجا باز دیگر بانوان رو میبینیم که در این میدان امروز بودند. اگر امروز نبودند پس روزهای دیگر هم بودند و در میدان هنرنمایی کردند. ما اینجا اشک‌های ریزان رو هم دیدیم، شادی نشان رو دیدیم و همچنین غمگینی، یعنی چهره‌های غمباری آنهایی که بازی رو باخته بودند دیدیم. گفتم به مورد است که خیلی خوب است که چهره‌های نو با عرصه ورزش میآیند. اینجا نورسان و جوانانی 15 و 17 ساله شروع میکنند و به نزدیکی این تالار محتشمه که افتخار میکنیم که بسیار مسابقه بین المللی اینجا میگذارند. باز مسابقه بین المللی را با آغوش خود خواهد گرفت اوید و بدمینتون که آن برای گرفتن
1 2 3 4 5 6 دوستان گرامی گزارش خود را از قصر تنیس یا خود مجموعه ورزشی آبی ادامه میدیم و اینک جفتی آمیخته است و در نزد ما و شما ورزشگران یا خود بدمینتون بازان تا 15 ساله در وخوری نیم نهایی به میدان میآیند. اینها مصطفی ملیکجان از قزاقستان با الیسا کولیشوا و همچنین احمد جان مسافیروف از تاجیکستان با سومایخون حسنова از تاجیکستان. حالا آنها به میدان آمدند. خوب دستفشاری پیش از بازی است، یک روحیه خیلی تازه است و امروز ما و شما شاهدی آن گردیدیم که در حقیقت ملکه مهارت این بدمینتون بازان نورس خیلی بالا رفته است و ما میان آنهایی که 17 ساله بودن هم دیدیم و اینجا هم همون بدمینتون بازانی هستند که در این میدان امروز هنرنمایی کردند و ما و شما آن را تماشا کردیم. یک جای وخوری های خیلی زیاد را دیدیم و این از وخوری های آخرین خواهد بود که ما و شما در اجرای مصطفی ملیکجان از قزاقستان و الیسا کولیشوا از قزاقستان با احمد جان مسافیروف و سومایخون حسنова را ببینیم. ما امید داریم که از این وخوری ها باز مدال های مسابقه چمپیونات به دست بیارند، چون چمپیونات منطقه آسیای مرکزی است. دسته ها گفتیم ملکه که شمارهشون در وخوری های انفرادی خیلی زیاد است. حالا جفتی آمیخته هست و آن را تماشا میکنیم. در این برابر سیفالدین مختاروف و ستاره بانو محمودова از ازبکستان با سلیم سلیموف از تاجیکستان و جسمینا زویدova هم وخوری انجام دادند. آنها هم در جفتی آمیخته بودند و این وخوری ها هم بر ردیف بازی های نیم نهایی شامل می شود. حالا یک لحظه بدن گرم کنی ورزشگران منظوری ما و شما است. دوستان گرامی، ما باشیم الکی روز سیوم است که در اینجا در این تالاره که بر هوا است و گذرانیدن مسابقه های بین المللی در حقیقت شرایط مهیا را فراهم آورد ایستاده ایم و این بازی را تماشا میکنیم. حالا احمد جان مسافیروف در وخوری های امروزه هم اشتراک داشت. البته در وخوری های نیم نهایی با بدمینتون بازانی ما میسر نشد که با پیروزی نهایی شوند و با فینال مسابقات راه یابند، اما قسمی زیادشون برای گرفتن مقام های سیوم و افتخاری به میدان بار دیگر خواهند آمد که این را ما و شما روزی آخری مسابقه که پگاه ساعت 10 مستقیما باز از تلویزیون ورزش نشان داده می شود خواهید دید. به هر نوع این یک وخوری نهایت خوبه بود و بازی هم شروع می شود، در حالی که حالا سومایخون حسنova توپ رو با بازی می دارد. ما امروز الکی در این باره گفتیم که با شما که درباره توپ یا ولن بودن اون بحث بود. بله، توپ به زبان هم فارسی و هم تاجیکی چنین گذاشته شده است و با اون بازی میکنند و با اون توپ ضربه میزنند. خوب رفتیم. سومایخون زود توپ رو با بازی در آورد و طور دیدیم در آغاز این وخوری مصطفی ملیکجان و الیسا کولیشوا توانستند این حالت رو به منفعت خود انجام دهند. زود حالت دیگر هم به منفعت آنها در ارسال‌هایشان انجام می شود. حالا یک بار دیگر این حالت رو ما شما دیدیم و احمد جان مسافیروف هم نتوانست این توپ رو درست برگرداند و اکنون بازی باز در مجرای جریان خود است و این توپ از بیرون از میدان بود. 3-0 است و ما الکی دسته تاجیکستان یا خود جفتی آمیخته با اشتراک احمد جان و سومایخون یک امتیاز کار کردند. اگر بازی های پیشینه رو دیده باشیم، این
бозигарон ҳарду дар маҷмӯи ин бозиҳо дар вохӯриҳои ҳам инфиродӣ иштирок карданд, ҳам дар вохӯриҳое ки даставӣ буданд. ҳоло аллакай якбора ҳисоб 5-1 шуд. муқобилати о қадар хуб бадминтон бозони мо нишон намедиҳанд. варзишгарони тоҷикистон ки бадминтон бозӣ мекунанд. хуб гоҳе 6-1 аст, 6-2 ҳатто 6-2 аст ва дар ҳоле ки ман дӯстони гиромӣ ба шумо гоҳе агар гуфта бошам ки теннисбозони мо чун билед ба теннис хеле наздикӣ дорад, ба бозии волейбол ҳам тарҳ майдон зарбаҳо хеле ҷолиб ҳастанд ва як зарбаи дигаи аҳмадҷон мусофиров он ҳам ба берун рафт ва натиҷаи ин вохӯрӣ пайваста боз ба боло меравад. 7-2. гоҳе дар намулаваи мо тағйирот ба вуҷуд меояд. зуд 8-2 аст ва инҷо зарбаи хуб аз ҷониби аҳмадҷон мусофиров ва мо сеюмин имтиёзро ба сабаби дастовар то мегузорем. сумайяхон ҳасанова ва иҷрои зарбаро бубинед, зарбаи хуб аз ҷониби аҳмадҷон мусофиров, аммо он барои мустафо маликҷан душвор набуд ва онро ба манфиати худ анҷом дод. ҳоло бубинед хуб инҷо алиса кулешова ҳам бозӣ мекунад, вале дар мавриди охир иштибоҳ кард. 9-4. хуб басти аввал ё сети аввал ба миёнаи худ расиданӣ аст. хуб шумо аллакай хуб медонед ки инҷо баъди ҳисоби 11 бисёр ҳам ҷолиб, бисёр ҳам зебо ҳоло дурудароз бозӣ мекунанд ва он боз манфиатовар аст ба мустафо маликҷан ва алиса кулешова аз қазоқистон, ҷуфти омехтае ки агар ғалаба кунанд ба финали мусобиқот роҳ хоҳанд ёфт. ва тавонист инҷо сумайяхон ҳам як зарбаи хуб занад, панҷумин имтиёзро ба даст орад. хуб кӯтоҳ бозӣ мекунад инҷо аслан аҳмадҷон мусофиров ҳангоми партовҳояш, вале 11-5 инҷо қисми аввали ин вохӯрӣ, на қисми аввал гӯем ки миёнаи сети аввал ба маҷрӯяш наздик мешавад ва ҳоло як лаҳза истироҳат аст ва эраҷ давлатов мураббии ин бадминтонбозон ба онҳо дастур медиҳад. ва лаҳзаҳои такрорро бо ҳам мебинем инҷо, лаҳзаҳои хеле ҷолиби ин вохӯриро, ва бармегардем ба идомаи ин бозӣ ки мо пайгирӣ хоҳем кард. хуб тавре мебинем баробари шурӯъ шудани нимаи дуюми сети аввал тавре дида истодаем. боз ҳамон комёбӣ ба нафъи бадминтонбозони қазоқистон ҳаст. ҳамсояи кишварҳои мо имрӯз дар мусобиқае ки буд дар як ҷуфт бо одилқосимӣ ва ҳамчунин салимов қувоз буданд. онҷо дамир кожабаев бо арнур тапишев буданд. инҷо онҳо ба пирӯзӣ ноил шуданд ва дар натиҷа тавре ки дидем бадминтонбозони мо барои гирифтани ҷои сеюм мубориза мебаранд. ҳоло бошад 12-6 ва пайваста ба сафи пеш мераванд. маҳз мустафо маликҷон ва алиса кулешова. ҳоло боз 13-6 аст ва инҷо агар ҳамин тавр нигоҳ кунем, аз ин нишондод берун шудан барои бадминтонбозони мо хеле душвор аст. 16-6 10 имтиёз фарқ мекунад. ва ба аут мезанад кулешова. 7 имтиёзро ҳам ба даст овардем.
9 امتیاز پیشرفت هستند و باز یک امتیاز دیگر 17 بر 7 10 امتیاز پیش قدم می باشند محض بدمینتون بازون قزاقستان. خب از این برمیاد که امروز مصطفی ملیکجان و علیسا کولیشووا بهتر به این بازی آماده شدند و در این بازی در ست اولش البته در نظر دارم با غلبه نویل میشوند. اگر ما همین گونه که طوری که اولو بازی میکنیم در ست دوم الکی 19-7 است بازی میکنند، اگر همین گونه پس در ست دوم هم هیچ امکان پیدا نخواهد شد برای بدمینتون بازونی ما که در آن غلبه به دست دارند. خب 19-8 بازی ادامه دارد. یک ضربه قاطع، دومین ضربه قاطع از جانب احمد جان مسافروف و 9 بر 19، یعنی به همون مجرای 10 امتیاز قفامونی برگشتیم و در این حالت مصطفی ملیکجان از نگاه فنی سیقل یافته است. هم مصطفی و هم علیسا این رو ما بر اعلی حس میکنیم و اینجا با پایان ست اول میرسیم. 21-9 آن جمع بست میشود و اولو دسته ها یک لحظه توقف میکنند و برمیگردند به بازی و ما و شما هم باز ادامه این واقعی رو خواهیم دید.
Vielen Dank.